موسیقی و ادبیات ما، شعری که انتخاب میشه برای موسیقی اغلب ملودی توش هست، آهنگ توی اون شعر هست، خودش بیان میکنه. اگه مثلا اینجا وقتی میگه که آمدی کاتش در این عالم زنی، میگه آمدی کاتش در این عالم زنی، وا نگشتی تا نکردی عاقبت. عین همین میاد روی ملودی. حالا کم کم که خوندن یاد بگیری بیشتر متوجه میشی. من امیدوارم سال دیگه که بیای ایران حسابی با من بخونی دیگه. حاضر. بله. چقدر خوشبختم که من شما را آشنا شدم. من وقتی که اینجا به کلاس شما میروم پرواز میکنم. از کلاس من که میری پرواز میکنی. خیلی خوشحالم که علاقمندی به موسیقی ما، برای اینکه موسیقی ما خیلی تنها افتاده. و اما راویان اخبار و ناقلان آثار و طوطیان شکرشکن شیرین گفتار و خوشه‌چینان خرمن سخندانی و صرافان سر بازار معانی و چابک سواران میدان پاسداران در سرای مرزبان توسن خوشخرام سخن را بدین گونه به جولان درآوردند که در شهر تهران استاد نازنین الممالک فرخ لقای مهربان خوش‌چهره پریجان ملک ایران به هوای شب‌های خنک و کیف و کوک شاهی عازم سفر به بلاد خارجه گردیدند و ما درست مثل مولانا در فراق شمس از عمق وجود فریاد می‌زدیم. گفتم صنما قبله نما بلکه تو باشی پریجان. من پری ملکی هستم، متولد 15 آبان 1330. ما 9 تا بچه بودیم، 7 تا دختر، 2 تا پسر. از همون بچگی همه حسرت‌ها و آرزوهام خوندن بود. همیشه در رویاهام می‌دیدم که من توی یه سالن بزرگ دارم میخونم. کاشکی یکی بود ما رو با هم آشتی میداد، کاشکی چشمون باز دو چشم هم میافتاد. امروزه خاموش و تاریک و سیاهه. اولین تأثیری که من از موسیقی گرفتم و دوست داشتم بخونم این بود که پدرم 10 روز اول محرم هر سال روزه‌خوانی داشت. تو این مراسم بزرگترین معممین اون موقع رو دعوت میکرد و خب اون موقع این معممین اون زمان آدمای خوش صدایی بودن، اشراف داشتن به گوشه های موسیقی، باید این لازمه کارشون بود و خب طبیعتا خیلی زیبا میخوندن و این صداها منو جذب میکرد. یک جایی داشتیم بهش میگفتن پستو که من همیشه اون تو قایم شده بودم و گوش میکردم این صداها رو در سن 3-4 سالگی و این صداها منو میبرد دیگه. بعد به مدرسه رسیدم، تو مدرسه میخوندم همیشه، به دبیرستان و تو اون سنا تو مسابقات منطقه تجریش شرکت میکردم، چون اون موقع دیگه دبیرستان نخشب میرفتیم، تو تجریش میرفتم مسابقه میدادم، ولی خب پدر مادرم نمیدونستن و برنده میشدم، حتی تو اون منطقه برنده میشدم ولی دیگه به مرکز نمیرسیدم چون ول میکردم دیگه، نمیشد ادامه شد. من بعدها تو کاخ نیاورون کنسرت اجرا کردم و پدرم اینا اون بالای نیاورون از رو بالکن مادرم پدرم صدای من میرفت تا اونجا میشنیدن، ولی هیچ وقت به روی من نمی آورد، هیچ وقت. خیلی آدم فهیمی بود. یک شبی که ما خونه پدرم بودیم و عموهام اومده بودن خونه ما، یکی از عموهام برگشت گفت به پدرم حاج داداش میدونی این چقدر صدای قشنگی داره؟ به پدرم اون یه نگاهی کرد، بعد عمم اصرار کرد بخون یه دونه بخون. من یه شعر از مولانا خوندم و پدرم نفسش تو سینه حبس شد
یعنی تمام مدتی که من میخوندم نگاهم بهش بود که چه حالتی داره که وقتی تموم شد رها شد. بعد گفت من فکر میکردم تو ملای بچه های من میشی. بهش گفتم پدر جان من ملا نیستم ولی ملا پرورم. این دو تاست، 4 تاست، 2 تاست، نه یعنی 2 تا پایه. بر سر کوی تو من به نیاز آیم، دل داده ره گذرم، از خود نبود خبرم، ای فتنه گرم. به هر حال تمام ذهنیات من از بچگی تو این وادی اومده جلو تا زمانی که ازدواج کردم و خب همسرم هم خوشبختانه منصور خیلی اهل موسیقی بود، یعنی وقتی شنید که من میخونم و اینا او خیلی خوشحال شد و خب دیگه از حمایت‌های اونم برخوردار بود. همسرم دبیرم بود در یه مقطعی از دبیرستان و باهاش آشنا شدم. در واقع با کتاب ها هم آشنا شدیم بیشتر و با شعرهای شاملو. تمام کتاب های شاملو رو دونه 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 آورد برای من میخوندیم، تفسیر کردیم و حرف میزدیم دربارش و آخرین کتاب شاملو که تموم شد گفت با من ازدواج میکنی. و همون شد. منصور یه آدم خیلی خاصی بود، خیلی خاص و خیلی متفاوت با همه مردایی دیگه. شاید میتونم بگم که هیچ مردی رو شبیه منصور ندیدم. یادت میاد یه روز برات دوست دارم میخوندم، با شوق رویت تا سحر چشم انتظار میموندم، اما دیگه تموم شد. روی یکی از قطعات منصور ملودی گذاشتم، یکی از شعراش و نمیذاشتم که اصلا متوجه بشه ما این کارو کردیم. با نوازنده ها وقتی تمرین میکردیم موقعی بود که اون نباشه. بعد سر اجرا وقتی اینو اجرا کردیم اصلا شوک شده بود. دیدی نمیتوانی، دیدی نمیتوانی، محتاج هم نباشی، دیدی نمیتوانیم بی یکدیگر بمانیم، بی یکدیگر بمانیم. در واقع اینجا از هر تمام متون خارجی ایرانی، قصه های خارجی ایرانی، سینما، تئاتر، متون اجتماعی، متون فرهنگی قدیمی، همه چی داریم و شاید که این آخرین کتابخونه است که ما داریم. 3 بار ما مجبور شدیم کتابامون رو بفروشیم و اینا دیگه آخریاش بود که مون کتابای من و منصور و حفظشون کردیم و خیلی برا من خیلی عزیزن اینا و خب خیلی از اینا رو وقتی باز میکنم میخونم، بعد مثلا زیر جاهایی که منصور خط کشیده خب خیلی جذابه. ما سالهایی که زندگی کردیم در واقع همیشه با هنرمندا بودیم و تقریبا میتونم بگم که رفت آمدهای ما همه با اینا بود. بعدها ایرج تیمورتاش بود در اون زمان و خب میخوندیم، من همیشه میخوندم تو این جمعامون. یه روز ایرج آمد و گفت پری پاشو بریم، قرار گذاشتم پاشو بریم فرهنگ و هنر. منو برداشت برد فرهنگ و هنر و
یه عده استادای بزرگ اون زمان همه اونجا نشسته بودن و به من گفتن بخون. من تو ای پری کجایی خوندم. بعد گفتن که مگه میشه با این صدا میخوای تو آشپزخونه و خونه بخونی؟ و مستخدم و صدا زدن، گفتن ورش رو ببر کلاس کریمی، همین الان ببرش کلاس کریمی، استاد کریمی. و از اونجا بود که من رفتم کلاس استاد کریمی و تا زمانی که ایران بودیم من کار کردم با ایشون تا زمانی که رفتیم. چون که کند او به تا پیمان شکنی، می شوی آگه ز وفای چو منی. ولی برگشتم و شروع کردم به طور جدی دوباره به موسیقی پرداختم، چون این دغدغه من بود که فکر میکردم که من کاری که میتونم بکنم تو این مملکت اینه که وایسم برای خانوما یه کاری بکنم، برای موسیقی بانوان یه کاری بکنم. همیشه این اعتقاد رو داشتم که صدای زن نباید بمیره، صدای زن قوی تر از این حرف هاست. الان روشن شده؟ یه لحظه نزن جان؟ آره به خاطر که الان سازا تغییر میکنه. اونایی که مادر منو میشناسن میدونن که اون هدفی که داره رو چقدر با جدیت پی میگیره. یعنی اصلا اون موقع فکر نکرد که حالا که نمیشه کنسرت گذاشت پس من سراغ این کار نرم. رفت که راهش رو پیدا کنه که چجوری میشه این به گوش آدم ها برسه. خیلی سختی کشید، خیلی، و خب این سختی ها خیلی وقتا هم فشارهای روحی زیادی بود روش، ولی دل سرد نشد. از سال 65 شاگرد داشتم. کلاسام هم مختلط بود. در واقع 72 تصمیم گرفتم یه کارایی بکنم، گفتم باید یه حرکتایی بکنم و سال 73 عملی کردم. خونه شاگردام و اینا یا کسایی که خونه بزرگی داشتن ازشون اجازه میگرفتم. بعد چند تا نوازنده آقا داشتم پیدا کرده بودم، با میرفتیم کنسرت های صندلی اجاره میکردیم، وسایل صوتی فلان، میرفتیم کنسرت میدادم یواشکی. میترسیدم ولی میگفتم باید این کار بکنم. این یکی از اون هدفا بود. منصور خیلی میترسید ولی تحمل میکرد. تا 74 یه دونه سالن عروسی گرفتم، دیگه جسورتر شده بودم. 400 تا آدم جا میگرفت، 350 نفرشون آقا بودن. برای اینکه بسیاری از خانوما گفتن ما به نفع همسرامون میریم کنار، چون ما باز میایم میبینیم ولی اونا ندیدن. و باور کنین که بیشتر آقایون گریه میکردن برای اینکه بعد از سالها صدای زنده زن میشنیدن. خب خیلی کار خطرناکی بود، خیلی، ولی میگفتم باید این کارا رو کرد، نباید ترسید. مستی تو تار سفر خانه ما، خاموش و سرد و بی تو این کاشونه ما. رفتی سفر بی خبر از ماتم جای تو من شد همدم و همخونه ما. اون کنسرت ها در واقع اون وقت تا زمانی ادامه پیدا کرد که ارشاد متوجه شد و به من گفتن که چطور کنسرت میذاری به ما خبر نمیدی؟ گفتم شما مجوز بدین خبر میدم. گفتن میتونی امتحان کنی. گفتم اوکی. رفتم و به هر جایی که بگی من سر زدم، از نمیدونم چی انتظامی تهران بزرگ، بیت رهبری که رام ندادن پشت در، گفتن حرفاتو بزن برو،
تا هر جایی که بگین اینا منو فرستادن، سنگ قلابی این ور اون ور این ور اون ور، تا بالاخره تونستم بگیرم. یعنی اولین زنی که بعد انقلاب تونست مجوز بگیره من بودم. دستم به دامانت مرا، دستم به دامانت مرا. اولین برنامه رسمی با مجوز رو توی یک ورزشگاهی توی خیابون شریعتی نزدیک تجریش گذاشتم که 3 شب برنامه گذاشتم که مجوزم به ما نمیدادن دستمون. مجوز ما چند تا آقا در یک پیکان بودن بیرون سالن و چند تا خانم محجبه مقنعه‌ای و خیلی خیلی محجبه توی سالن. اونا نشانه های مجوز ما بودن. تا زمانی که آقای خاتمی آمد سال 76 یا 5 یادم نمیاد دقیقا. در اون سال اولین بار بود که در جشنواره موسیقی فجر بخش بانوان گذاشتن و منو خبر کردن، گفتن چون تو تجربه داری بیا کمک کن. واقعا هیچ کس نبود که برنامه بذاره. یعنی 4 شب اون برنامه رو خودم اجرا کردم، 2 شب با گروه خودم، 2 شب با گروه خانم سعیدی و یه خانم الهه حمیدی بود که از خواننده های پاپ قبل از انقلاب بود. ایشون یه شب داشت و یه شب هم خانم جاهد که تازه پیدا شده بود. آره خیلی آره خوراک خودم اسمش برنامه. آره هیچ کم نمی‌تونه گیر بده دیگه. یه دفعه تو کار وحدت اومدن گفتن کی هست شما خیلی رو سن تکون می‌خوری. گفتم که خب بریم بگیم یه نامه بدن که تکون نخور. منم تکون نخور. من رفتن اومدن گفتن میگن نمیشه. گفتم خب پس منم نمیتونم مثل چوب بشینم رو سن تکون موسیقی می‌خونم. بعد گفتم باشه. سال 77 یا 8 دیگه گفتم این دوره تموم شد، باید بریم پله بعدی و این پله بعدی مختلط اجرا کردن بود. یعنی اینکه خب یا آقا بذارم و حالا 1-2 تا از شاگردامم ببرم و کار رو اجرا بکنیم. اولین اجرا رو تالار وحدت گذاشتم، بعد کاخ نیاوران و فوق‌العاده بود تو کاخ نیاوران. خیلی جالب بود که دربان کاخ نیاوران که خب اون شب نشسته بود و اونجا آخر سر به من گفت ضمن برنامه شما چند تا از چیزا ریختن که برنامه رو به هم بزنن. میگفت وقتی آمدن تو رسیدن انگار شل شدن، همشون نشستن، تمام برنامه رو گوش کردن رفتن. یعنی اینقدر تاثیرگذار بود این چیز. نمیتونستم کنار بکشم. به خودم قول داده بودم. من خودم اعتقادم، حرفم برای خودم همیشه اهمیت داشته، هنوزم داره. وقتی به خودم قولی میدم باید انجامش بدم. پشیمونی نداری، صبور باش، اشکال نداره، تو میتونی، تو موفق میشی. و شدم. مشاور اصلیم پریجون خانم ملکی به مامان گفت که این ساز پیانو میخواد و شده فرش زیر پاتو بفروشی باید برش پیانو بخری. و بعد برای من پیانو گرفتم و الان 20 ساله که من درس میدم، به بچه‌ها کار میکنم و ساز میزنم و برنامه هم تا حالا با خانم ملکی بوده. تو این کنسرت خانم ملکی باشون ویولون میزنم و خیلی وقتم هست با خانم ملکی در واقع همکاری میکنم. از سال 75 در واقع صحنه رو اصلا با ایشون یاد گرفتم و تجربه کردم. اولین انتخاب من خانم ملکی. وقتی باشون میرم رو سن نگران نیستم. انقدر اعتماد به نفس دارن که وقتی کنارشون میشی و همون اندازه اعتماد به نفس پیدا میکنی. واقعا جسارتشون تحسین برانگیزه و من خودم خیلی ازشون الهام گرفتم. من زمانی که باشون کار میکردم ما
هنوز گروه خونیا شکل نگرفته بود و این جسارت رو ایشون داشتن که برنامه بذارن، به قول معروف زیرزمینیمون فعالیت داشته باشیم. ایشون بسیار استوار و راسخ توی عقیده و اعتبار و اعتقاد خودشون ایستادن در مسیری که حرکت کردن. امیدوارم که با توجه بمونه و شاهدهای دوستایی هم میمونه. حافظ 8 قرن پیش گفت چنان نماند و چنین نیز نخواهد ماند. الانم همینه. خیلی وقتا ناامید می شدم، خیلی وقتا من میرفتم احساس میکردم منو دارن له میکنن با پاهاشون، ولی میامدم با اشک و گریه میامدم تا خونه، دم خونه گفتم نباید پشیمون بشی، نباید کوتاه بیای، مبارزه رو باید ادامه بدی، نباید. چرا؟ خیلی اتفاق میافتاد، ولی من آدم پرروسه بودم. گاهی وقتا فکر میکردم که میارزه مثلا انقدر سختی کشیدن، ولی خب بعد وقتی میدیدم اون روی صحنه داره میخونه و چقدر احساس رضایت به خودش و به ما میده، فکر میکردم که خب پس آره حتما میارزه. دیگه تموم شد، عمرم به پا تموم شد، از من نصیحت بشنو ای دل. آقا هارون بگیر تو سینه که زندگی همینه، روز از نو روزی از نو ای دل. توکا و منصور واقعا هر جفتشون خیلی حمایتگرای فوق‌العاده‌ای بود. یعنی توکا تمام این سالها اینجوری دوش به دوش من با من کار کرده و اگه توکا نبوده شاید من نمیتونستم انقدر بیام جلو و موفق باشم. به نوعی میتونم بگم مدیر برنامه‌های من در همه حوزه‌هاش توکا بوده و همسرم هم حمایتگر خوبی بود. همراه بود، تشویق میکرد، کمک میکرد. خیلی از اجراها رو از ترسش نمی آمد، ولی خیلی ها رو می آمد. اونایی که رسمی بود و اینا حتما می آمد و اون ردیف جلو هم می نشست. خیلی هم انرژی خوب می داد به من و بامدادی که نوازنده شد. بامداد خیلی کوچیک بود، دبستان بود. از همون زمان اون حس رو داشت، حس ریتم و اینا رو داشت و من می دیدم توش و بعدم نوازنده خودم شد. و بعد هم که ازدواج کرد همسرش هم نوازنده فوق‌العاده بود، توی سنتور موسیقی خونده بود اونم و یه تیم خوب بودیم به هر حال که دیگه رفت. من از این فکر میکنم من وقتی بامداد نیست چجوری میشه کار گوی. من سر و پا دردم کنون هیچم، خاکستر سردم، نه آن ابرم که دهم به جهان ثمری، نه آن برقم که بود به سرم شرری، مگر دودم یا رب، نه آن بادم که گلی شکفت ز دمم، نه آن بودم که خوشی بود از قدمم، چه نقشی بودم یا. تمام اروپا تقریبا بارها برنامه داشتن، فستیوال‌های مختلف، ایونت‌های فرهنگی، برخورداشون عالی. تو سوئیس 2 بار ما فستیوال بودیم، آمار گرفته بودن از مردم ماها فراتر شده بود. همه اینا من تحقیق میکرد بیشتر بمونم اونجا، چون من میدونم اگه برم اونجا تمام میشم، من باید اونجا باشم. درست یه روزایی که دیگه مامان فکر میکرد که واقعا شاید شرایط مثل قدیم برای کنسرت دادن فراهم نباشه، برای تدریس اون انگیزه وجود نداشته باشه، سختگیری‌هایی که میشد. یه بار به همون آموزشگاهی که میرفت پیشنهاد داد که خب بیایم یه کلاسی بذاریم، ولی این دفعه برای مادرها و مادر بزرگا. بعد از کرونا دیگه 1400 این آقایون آمدن و من اعلام کردم که نمیام دیگه برنامه اجرا کنم، نمیخوام،
با شماها نمیخوام کار کنم. و خب ولی به هر حال آدمی که بنشینه و حالا بگه خب دیگه نمیشه حالا ولش کن و اینا، اهل این چیزام نبودم، باید کارایی میکردم. یه روز پیش همین آقای مرزبان که بودم گفتم آرش جان من یه فکری تو کلمه، به نظر تو باهات مشورت کنم ببینم چی میگی. گفت چیه پری جون؟ گفتم من فکر میکنم بیام یه کلاس بذارم برای خانمای 50 سال به بالا. گفت چه فکر جالبیه. و بلافاصله نشست از من فیلم گرفت. گفتم بگید من پری ملکی هم 40 سال کارآمینه. آدمو ببینن این حسو و اون وایبر رو میخوایم با یه دور موبایل و دعوت میکنیم از خانمای بالای 50 سال. گفتیم یه 20 نفر هم بیان، یه کلاس گروهیه با حال دیگه، توی به قول من سالن کوچولی ما تو آموزشگاهمون داریم، میتونیم برای خود خانم‌ها با هم دست جمعی بخونیم. یهو زیاد شد. زنگ من برای این موضوع 2 نفر استخدام کردم. اولین جلسه‌ای که تشکیل دادم 100 نفر سر کلاس بود. درست 100 نفر. و شروع کردم باهاشون به کار کردن و خب طبق معمول همراه من آقای پور سعید بود. 10 روز قبل از اینکه این کلاس رو شروع کنیم من مادرم رو از دست دادم و مادرم گفتم مسن‌ترین هنرمند کرمانی بودن که 4 نسلشون هنرمند. خب خیلی میترسیدم که بعد از اینکه مادرم رو از دست دادم چه اتفاقی قراره بیفته. اومدم دیدم که من 50 تا مادر اومده تو زندگیم که هر کدومشون یه حسی از مادرم به من میدن و اون لحظه این احساس به من گفت که باید 100 وجودت رو برای مادرها بذاری. اولین باری که میخواستم اینجا بیام تو اینستا داشتم میگشتم، یه دفعه فهمیدم که خانم ملکی کلاس میذاره، بدون لحظه درنگ زنگ زدم و ثبت نام کردم. برای دوشنبه ها میمیرم. خیلی خوشحالم، یعنی اینجا که میام اصلا برای خودم دارم زندگی میکنم، حس خیلی خیلی خوبی دارم و احساس میکنم زنده‌ام. یه کلمه بهتون بگم، تو سن و سال ما تو ایران وقتی که بازنشست میشیم یه مقدار انگیزه هامون قطع میشه. کلاسای استاد ملکی امید به زندگی رو تو ما دوباره زنده میکنه و انگار دوباره یه قله پیدا میکنی که برای رسیدن بهش باید تلاش کنی. خیلی قشنگه. من که یه ذره دورتر وای میستم و نگاه میکنم به مسیر کار مامان، به این نتیجه میرسم که همیشه توی سخت‌ترین شرایط و یه جایی که دیگه آدم فکر میکنه هیچ راه امیدی نیست، یک چیزی پیدا میکنه که مثل دقیقاً یه ققنوسی از خاکستر خودش دوباره بیرون میاد. و الان اتفاقش اینه که اگه خب زنها سخت‌تر بهشون میگذره بنا به شرایط یا شرایط خوندن خانم‌ها محدودتر شده، اینجوری 100 نفر خانوم دارن میخونن و به طبع اینا تو خانواده هاشون، نوه هاشون، بچه هاشون این فضا تکثیر میشه و این آواز و این صدا انگار همینجوری مثل یک موجی راه باز میکنه. خیلی اتفاق شورانگیزیه به نظرم. هرگز دلم نخواسته یه آقا باشم، برای اینکه من دوست داشتم یه زن باشم، یه زن شجاع، یه زن قوی و بودم و معتقدم که یه زن خیلی توانمندی‌های فراوان داره که اگر بشناسه، اگر بخواد، میتونه خیلی بهره ببره. اسرار ازل را نه تو دانی و نه من، اسرار ازل را نه تو دانی و نه من، من حرف معما نه تو خوانی و نه من، من حرف معما نه تو خوانی و نه من. کس مشکل اسرار ازل را ننشاند، کس یک قدم از دایره بیرون ننهاد، کس مشکل اسرار اجل را نگشاد، کس یک قدم از دایره بیرون